مرحبا. معلم نور دادی جان ما را، نمودی با صفا وجدان ما را، بود آینده ما از تو روشن، ببینی راحتی دوران ما را. معلم ستاره فردوس و ما توسط آینه او به دنیای حیات بنگریم. معلم گلچین باغ معنی، معلم نقطه سنج زندگانی. استاد عباره انسان کامل را در صورت و سیرت خویش تجسم داد کرده قبلگاه علما و فضلا است. معلم پایدیوار نهادی معنوی ما را تحریز میکند. کاهلی، جاهلی، غافلی و سبکباری‌های ما را صرف نظر به ترویج نموده کاخ بزرگ می‌سازد بگذم. حالا بحر استادانمان شعر معلم و سرود عمومی طالب علمان لیتسئی پیشکش می‌گردد. از صمیم دل و شکستن نان مرحبا میگوییم. مرحمت به ناز و نعمت‌های روی میز نگارید، چشید، خورسندی کنید، زیرا که برای شما هم لحظه‌های گوارای خاطرمان است. مرحمت. معلم بحر ما پیوندی جانی، همیشه مثل مادر مهربانی. معلم هستیت چون شخصی خاور، همیشه مثل مادر مهربانی. معلم آفتاب این جهان است، کتابی زنده خوانندگان است. اگر عمر است چون رود خروشان، معلم شهپلی بالای آن است. استاد پای تعلیم هر نسل زمان است. هر صبح نوین سوی دبستان روان است. از صحبت او شاد دل و پیر و جوان است. توصیه نیکویش ابدا وردی زبان است. ای معلم چشمه مهر و وفا، ای معلم شهچراغ رهنما. پند تو باشد غذای معنوی، مهر تو اندر دلی ما گشته جا. کردی ما را رهنمون بر راه راست، کجروی گفتی به ما کاری خطاست.
کشور یک وطن داریم که نام آن تاجیکستان است. تاجیکم را تاج زرینش بس است، اعتقاد و دین و آیینش بس است. از اوستا تا کتابی تاجیکان، در سخن الفاظ شیرینش بس است. شکر گویم زندگی را با همه شیرین و تلخ، شکر گویم زندگی را با هر آنچه هست و نیست. تاجیکستان من تا ابد پاینده باش. به دقت شمایان عزیزان دل، چکیده ها درباره وطن. خانه امید من تاجیکستانی من است. این دیاری باستان نوری تو چشمانی من است. در شکوه و کامیابی هاست ملکی تاجیکان، تاجیکستان جنتستان زیبای دورانی من است. تاجیکستان زیب دنیا گشته ای، سبز و زیبا و دلارا گشته ای. در دل ما کشورم جا گشته ای، تاجیکستان عروس دنیا گشته ای. تاجیکستان وطنم، باغ و بهار و چمنم، ملک خورشیدی من، کشوری گل پیرهنم. آنقدر گشته خوشرو و دلارا و بزه که به وصف تو کمی میکند سخنم. اینک بهر دلخوشی شمایان به صحنه گروه رقاصان را دعوت می‌نماییم. رقصی کارنال.
پدر راهبر پدر سرور پدر تقدیر جنبان است زفرمندم پدر تا غالبی هر گونه میدان است پدر را من ستایش میکنم امروز هم فردا ای پسر باشد همای روزگارانت پدر ابتدای روز نیکو بخت خاندانت پدر چشمه راهی نوین و نور ایمانت پدر در تلاش زندگانی تدبیر سامانت پدر دلارای پدر کاری تو باشه خدا عمر نگهداری تو باشه ای پدر روجو براری من تویی رهنمایی روزگاری من تویی بخت و طالعی بلند و اعتبار پند تو معنی هستی من است بلولک برای چی به مکتب نمیروی؟ بلولک جواب میدیا ما همون وقت با مکتب میروم که معلم با مکتب نمیروم یک روز علولک از بلولک میپرسد علولک تو به مادرت یاری میرسانی؟ البته چون که من مادرم بلولک جواب میدیا چه خیلی یاری میرسانی؟ وقتی که مادرم به جامعه سر میکنم مورد نشان جامعه چی بلولک میپرسد بلولک با من 5 سومون ده 4 سوم چیکار میکنی 3 سوم رو 2 سومش باز ما این 1 سوم رو گیر داده کده 50 درنز در 6 رو بیرون روز علولک به امتحان میدروید السلام علیکم معلم میپرسد و علیکم السلام علولک تو به امتحان تیاری؟ البته من به تو 3 سوال دارم سوال یکم سردار فاشیستان کی بود؟ هیتلر آفرین علولک سوال دوم این سال در خجند چند فایز خفته چیدن؟ 100%. آفرین علولک سوال سوم اتوبوس رانها برای چی کم شدن؟ بنزین نیست آفرین بهای تو 5 علولک رفت رحمت الله بعد از علولک به سیف بلولک میدروید السلام علیکم کی و علیکم السلام بلولک بیا تو به امتحان تیاری؟ علیکم تیارم من به تو 3 سوال دارم سوال یکم نام پدرت چیست؟ نام پدرم هیتلر توی چی دیوانه ای؟ 100% معلم را از اینجا داشت معلم بنزین نیست سری تهذیب نزد مادران داره تنی روشن ضمیر ما از آن داره سلام و احترامی بیکران داره صفای روزگاری پاکمان مادر یگانه آفتاب است برای فرزند پیوندگری رشته های طلایی امید و هوس های فرزند مادر است عمرش مگه خزان شد بینگر تو در پهلوی خود فیضی بهار دارد عمری خزان مادر قلبی بزرگ او را همچون سنا بگویم عمر سجود آرم بر مادران مادر Master, who is understanding never wavered. Master, Sivan who left our tears. Master, she comes to the path of his love. Ne sevimli bir annesin, ne tatlıdır senin sesin. Canım mısın bilmem nesin, benim güzel anneciğim. Senden yakın ki var bana, yüreğim bağlı sana. Sen bir yana, can bir yana, benim güzel anneciğim. Able hands of the woman who tended our life, whose sweet breath warmed till too might respire. صد جان و دل فدایی یک مدعای مادر فتوک شایی شدد دستی دعای مادر بشنید صدایم دنیای سخت گشام انگیزه شاید از الله‌های مادر Ayo مادر مداری من تو بودی گلی اول بهاری من تو بودی نخوشکا چشمه شعر و سرودم زیباست چشمه داری من تو بودی سرشتی من نهادی من تو بودی صفایی بامدادی من تو بودی ایا مادر بانسان باسوادی نخستین استادی من تو بودی
زمین و آسمانی من توی مادر توی مادر جهانی بیکناری من توی مادر توی مادر سرودی اولینی من سرودی آخرینی من سرودی جاودانی من توی مادر توی مادر وصف مادر سرود ترکی بینی منم سرود و صوت ترکی عجب لذت دارد نفاست دارد ما را به قعر عصرها میبرد از دوستی دو خلق بزرگ کهن تاریخ تاجیک و ترک پیام میآورد yaşamaya